یه موقعی آقامون امیرالمومنین داشت توی راهی میرفت، با یه یهودی خیبری دارن میرن، رسیدن به یه جای آب جمع شد. یهودی یه نگاهی کرد به امیرالمومنین، یه مرقه با ته دسته داره، یعنی یه ترکه نازک رو انداخت رو آب. خب ترکه رو بندازی رو آب، دست بزنی میره پایین دیگه. رو این ترکه ایستاد، شروع که ذکری و گفتن، رفت اونور آب و یه نگاهی برگشت عقب اینجوری به امیرالمومنین که یعنی ما رفتیم. آقا امیرالمومنین هم یه اشاره به آب کرد، آب تبدیل شد به سنگ یا یخ، از روش رد شد آمد اونور. خیلی یهودی تعجب کرد، افتاد به دست و پای امیرالمومنین، نمیشناخت که. گفت یا فتا، ای جوان مرد، چی گفتی که این آب برای تو تبدیل شد به سنگ، عوض شد سنگ؟ امیرالمومنین گفت تو چی گفتی که تونستی از رو آب رد بشی؟ یهودیه گفت من دعوت الله، خدا رو صدا کردم، به اسمه الاعظم، من با اسم اعظم خدا رو صدا زدم. آقا پرسید و ما اسم الاعظم، اسم اعظم چیه؟ گفت اسم الاعظم اسم وصی مصطفى علی ابن ابی طالب. امیرالمومنین فرمود و انا علی ابن ابی طالب، من خود علیم. السلام علیک یا امین الله فی ارضه و حجته علی عباده.